بامداد روز یکشنبه 22 آذر ماه 1394 برابر با 13 دسامبر 2015 منزل شیخ ابراهیم زکزاکی رهبر شیعیان نیجریه توسط نظامیان ارتش این کشور به بهانه‌ای واهی محاصره گردید. ارتشیان نیجریه با یورش به شیعیان بیگناه و مظلوم آنها را به خاک و خون کشیده و حسینیه حضرت بقیت الله علیه السلام را نیز تخریب کردند. حمله ارتش نیجریه به حسینیه بقیت الله و منزل شیخ ابراهیم زکزاکی علاوه بر شهادت برخی اعضای خانواده شیخ زکزاکی و چندین تن از سران جنبش اسلامی نیجریه، شهادت بیش از 300 تن از شیعیان را نیز به دنبال داشت. بنابر برخی گزارش‌ها رقم این کشتار قریب به 1000 نفر دانسته شده و این کشتار قتل عام مسلمانان در شهر زاریا خوانده شده است. اطلاع دقیقی از وضعیت و مکان فعلی شیخ ابراهیم زکزاکی در دست نیست. گزارش‌های تأیید نشده‌ای از مجروحیت و زندانی شدن وی توسط ارتش نیجریه در مکانی نامعلوم حکایت دارد. ابراهیم یعقوب زکزاکی در 5 می سال 1953 برابر با 15 اردیبهشت 1332 در شهر زاریا در کشور نیجریه دیده به جهان گشود. وی در سال 1979 موفق به دریافت مدرک اقتصاد از دانشگاه زاریا شد. در ایام تحصیل او از اعضای فعال و در برهه‌ای نیز نایب رئیس انجمن دانشجویان مسلمان دانشگاه بود. تا سال 1979 با اینکه نیمی از جمعیت نیجریه را مسلمانان تشکیل می‌دادند، مذهب شیعه در نیجریه تقریباً مذهبی ناشناخته بود. پس از پیروزی انقلاب اسلامی ایران، ابراهیم زکزاکی به همراه گروهی از دانشجویان به ایران سفر کرده و با حضرت امام خمینی رحمت الله علیه دیدار کردند. او که در ابتدا سنی مالکی بود، به مذهب شیعه تشرف پیدا کرد و از آن سال به بعد به تبلیغ مذهب شیعه در نیجریه پرداخت و رهبری شیعیان آن کشور را عهدهدار گردید. در نتیجه فعالیت‌های زکزاکی از دهه 80 میلادی تا کنون بین 8 تا 12 میلیون نیجریه‌ای شیعه شدند. اما این تلاش‌ها به مذاق مخالفین و وهابیون خوش نیامد و باعث حملات شدید برخی گروه‌های اسلامی افراطی به او شد. همین امر سبب گردید تا وی چندین بار روانه زندان گردد. این دشمنی‌ها تا آنجا پیش رفت که در مراسم روز قدس سال 2014 سه تن از فرزندانش به دست دولت به شهادت رسیدند. اما شیخ ابراهیم که حلاوت تلاش برای معرفی مذهب اهل بیت را چشیده بود، هرگز حاضر به کنار آمدن با دشمنان اهل بیت نشد، تا اینکه در جریان یورش وحشیانه اخیر ارتش به منزلش باز هم تاوان عشق و ارادتش به خاندان پاک نبوت را با شهادت اعضای خانواده و زخمی و اسیر شدن خودش پرداخته بود. این حادثه ناگوار در حالی رخ داد که متاسفانه هیچ خبری از اعتراضات گسترده و هیاهوی مدعیان حقوق بشر در جهان نیست. همانهایی که برای کشته شدن چند اروپایی در حملات تروریستی فرانسه
دست به راهپیمایی وحدت زدند و تروریست ها را به انتقامی سخت وعده دادند، در این کشتار ناجوان مردانه سکوت پیشه کرده و هیچ نگفتند. آری، کشته شدن مردم بیگناه در هر جای جهان و به هر تعدادی محکوم است و دور از انسانیت، اما انگار در این زمان خون شهروندان کشورهای اروپایی خیلی سرختر از خون شیعیان مظلوم نیجریه و حتی خون دیگر مسلمانان جهان است. و در این روزها آنقدر خون انسانهایی مظلوم به بهانه مسلمانی و داشتن حب اهل بیت پیامبر علیهم السلام بر زمین ریخته می شود که این حادثه تلخ و ناگوار بار دیگر خبر از آن داد که حقوق بشر مورد ادعای اروپا و امریکا چیزی نیست مگر دروغی بزرگ و دستاویزی برای مدعیان آن برای محکوم کردن مخالفان خود و مداخله در امور دیگر کشورها. آری، مظلومیتی که شیعه از مولا و سرورش آقا امیرالمؤمنین علیه السلام به ارث برده است همچنان ادامه دارد تا خورشید عالم افروز اهل بیت قائم آل محمد حضرت مهدی موعود عجل الله تعالی فرجه الشریف به امر خداوند یکتا از پس پرده غیبت برون آمده و جهان را پر از عدل و داد فرماید. اللهم عجل لوليك الفرج. أين بقية الله التي لا تخلو من العترة الهادية؟ أين المعدون